از وقتی که فهمیدیم دختر جوان شده، مارم و نامارم سنش سیل میکنه، دل مارم نمیگیره. وقتی که ننیش هنوز نمرده بود چرتی نمیشدم. چمن لالا، ناشکری خداوند نکو. خداوند متعال خودش قادر است. کیست که غم نداره؟ بیشک خدا قادر است. آل که او در خانه تنها میمانه. اگر در دوکان هستم، اگر در هر جایی که هستم، سرم قیامت دیر میشه. از تو چی بود کنم مولا جان؟ میترسم کدام رامزاده سرش دست نندازه، آبروی 50 سالیم در زمین نخوره، لنگیم در خاک برابر نشه. گپای میشنوم روز روشن سرم شو میشه. میگم او خدایا کسی را دختر نمیدادی، اگه داده بودی کدیش زور و پیسام میدادی که هیچ کس سنش بد سیل کرده نمیتانست. برین. نمی روزگار داریم مقصد نوشپیری میکنیم کار و غریبی خدا میربان است. در سماوات بسیج دل قلندر میگفت که در آسر سر خود گپ میزنی و خیالم واسواس گرفتید. یک قچورت رای نزن. هرچی خواست خداوند باشه همونطور میشه. سر او ولی زار بی دینام چرتت خراب نکو. توکلت به ذات پاک خداوند کو. بدون ارادی او برگ از درخت نمیریزه. ای گپا ناشکریست، خوبیت نداره. او مولا نظر محمد، گپ ناشکری نیست، گپ آبروی ماست، گپ آبروی قلاقی هاست. ما کی گفتیم که خدای ناخواسته بی آبرو شو؟ تو کی گپ ما گوش کردی؟ سبا بیا میریم علاقه داری از قلعه سرعوز ملک قاسم ها میگیریم، اونجا احوال میتیم. با من خدا ملاسد. پناهت به خدا. سلام علیکم. و علیکم السلام. نامرد بیناموس. چمن لالا، ما بیناموس هستم یا تو که نمیمونی دخترت چوی کنه؟ ببین چمن لالا، از ما که در جوان خوب نمیافی، نا خودت در کشتن نده. نامرد، تو خو میگی من مسلمان هستم، داد از مسلمانی میزنی، دابروی خوار و غریب چه غرض داری؟ ایده مسلمانی غرض نداره، اما کسی که گنج قیمتی دیره در خانه خود بندی کرده باشه، تو میگی ما در او غرض نگیرم؟ ببین چمن لالا، ما خود تا حالا غرضتم نگرفتیم، اما دیگه حوصله نخواد کردم. ناق سرت دبات نتی. نامرد.
چمن لالا 50 سال در آبرو عزت زندگی کرده. نامرد خیال کردی که حال کسی تو رو نمیشناسه؟ میشناسن چمن لالا میشناسن که ما در راه دین جنگ میکنیم. و ایره تو هم خوب میفهمی نه؟ دوز در راه دین جنگ کرده نمیتونه. تا که خورد بودی مرغای همسایه را دوزی کردی، غولک پیسه اشتکار زدی، جوان که شدی قمار بازی کردی. بابی خدا بیامرزت سر نداشت که ددی بگرده. یادت رفت که تو را ددی کس نمیمون؟ وقتی که آدم کشتی اصول سرت خود گم کردی. ننیت از شرم مردم زاره ترق شد، اما تو شرم نکدی. حال یک تفنگ آوردی به بانی دین چشم دمال ناموس مردم دوختی. از خدا وایکو، از خدا بشرم، از خدا بترس. حال ما دین نشانت بیتم. بانش شمس که گپای خدا بزنه. در لپق سگ دریا مردار نمیشه. بگو چمن لالا، هر چی که میگی بگو. یک گپ براتون بگویم. روز میشه که مردم دیگه شما رو نبخشه، ولی هنوزم سر وقت است. بیادمی زنی مینی بابی خدا بیامرزد، مرد زمین شو. مردم قدرت خواد کردن، نکو. دابروی خوار و غریب غرض نگی، خدا را خوشش نمیآید. روز میشه که مردم دیگه سرتان رام نخواد کرد. مثل خالقکای پیتهو نصیحت میکنی. حال برات میگم، تو در زندگیت بسیار گناه کردی. دیگه گناه خون مردارت در گردنت نگی. بگی دخترت به ما بتی. با کی میتیش؟ دخترم دلم. کریم بس است دیگه نزنینش. یک گپا که تا باله نفهمیدی باید بفهمی. تا باله بسیار دلم سرت سوخته. آخر او دختر سگ چیز که از مادر ایغش میکنی؟ نامرد. سلام خاله جان. و علیکم بچیم. بیا پایان.